برای بافتن رج 106 میام این قسمتی که نخم متصل شده پایه کناریش رو در نظر میگیرم و بافت رو انجام میدم و پایه هایی که قراره ببافم یک دونه پایه متوسط معمولی هستش و بقیه هم پایه برجسته. خب میام اینجا پایه متوسطم رو میبافم و بعد میام اینجا 70 تا دونه پایه داشتم دیگه، روی تک تکشون یک پایه متوسط برجسته از رو میبافم، نخ میگیرم روی قلاب. ببینید اینجا از همین پایه اول هم شروع میکنم، مجدد نخ میگیرم و این پایه اول. حالا میام سراغ تک تک پایه های بعدی، نخ میگیرم روی قلاب، از زیر پایه رد میکنم، نخ میگیرم، پایه دوم، پایه سوم. به همین ترتیب قراره که کارم رو انجام بدم روی 70 تا پایه. پس 70 تا پایه برجسته متوسط میبافم تا برسم به این گوشه کارم. خب من تمام پایه های برجسته رو بافتم، رسیدم به گوشه کارم. ببینید من میام اینجا 2 تا دونه زنجیره میزنم و عین بافتی رو که تا اینجا داشتم تکرار میکنم، یعنی نخ میگیرم روی قلاب، از همین پایه اول شروع میکنم به بافتن پایه های متوسط برجسته از رو و روی تک تکشون این بافت رو انجام میدم تا برسم به این قسمت. دوستان اینجا که 70 تا پایه من تکمیل شد، میام یک پایه بعد از این قسمتی که نخ رو متصل کردم اینجا یک پایه متوسط معمولی میبافم و میشه پایان رج 106. برای بافتن رج 107 ببینید من میام بازم اینجایی رو که با رنگ سبز مشخص هستش یک پایه قبلترش رو در نظر میگیرم و بافتم رو از اونجا شروع میکنم و پایه‌ای که قراره ببافم بازم پایه متوسط هستش. پس میام اینجا یک پایه متوسط میبافم. حالا رج جدید رو ببینید دوستان، روی رج قبلی نمیبافم، روی رج 105 قراره که ببافم، یعنی این بافت برجستم رو میکشم جلو. ببینید پایه های پشتی مشخص باشن و من شروع کنم به بافتن روشون. پس با این رج کار ندارم، رج قبلتر رو میخوام ببافم. و یه نکته هم خاطرتون باشه که من اینجا 70 تا پایه داشتم، اما توی رج جدید فقط قرار 69 تا پایه رو ببافم. یعنی اینکه ببینید با پایه اول هیچ کاری ندارم، بافت روش انجام نمیدم. گندمی پایه اول اینجاست، اینو بر دوستان تازه کار میگم. ببینید اینجا بافتی انجام نمیدم، رد میکنمش، از پایه دوم قراره که بافت رو انجام بدم. پس من اینجا توی این بخش باید 69 تا پایه ببافم تا برسم به این 2 تا زنجیره‌ای که وسط کارم دارم. خب من اومدم 69 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این قسمت گوشه بافتم. فقط یه نکته رو دقت بکنید که من یه دونه پایه ببینید اینجا ابتدایی کار رو بخش صورتی رنگ زده بودم، 69 تا پایه رو هم که بافتم، پس باز تعداد پایه های من اینجا شد 70 تا پایه. حالا میام 2 تا دونه زنجیره میزنم و میام برای بافتن این قسمت روبرو. دوستان اینجا هم برای اینکه بافت من مرتب درآد و این قسمتی که ببینید گوشه کار من هستش اینجا کاملا باز بمونه، باز پایه اول این بخش رو هم نادیده میگیرم. پایه اول اینه و گندمیش میشه اینجا. من اینجا بافت نمیزنم برای اینکه گوشه کاملا باز بمونه. حالا میام نخ میگیرم روی قلاب، از پایه بعدی شروع میکنم به بافتن و بافتم رو ادامه میدم تا این قسمت. وقتی که تا اینجا ببافم قاعدتا باید 69 تا پایه رو بافت زده باشم. بعدش هم میام این قسمت رو رد میکنم، اینجایی که ببینید نخ سبز متصل شده اینجا روی پایه بعدیش یک دونه پایه متوسط میزنم و نخم رو کات میکنم و هم میرسم به پایان رج. ابتدای رج 108 هستم. دوستان رج 108 تکرار رج 106 هستش، یعنی این که من میام اینجا ببینید یک پایه قبلتر نخم رو متصل میکنم و از همین پایه اولی که اینجا دارم شروع به بافت میکنم. پایه هایی که قراره ببافم پایه برجسته هستش، پایه برجسته از روی متوسط. توی رج قبل تعداد پایه هم در مجموع شد 70 تا دیگه. میام روی تک تک این 70 پایه یه پایه برجسته میزنم به همین شکلی که توضیحش رو دادم و وقتی که رسیدم به این بخش ببینید به گوشه بافتم رسیدم، 2 تا دونه زنجیره میزنم، باز اینجا تکرار میکنم روی 70 تا پایه یک پایه برجسته متوسط میبافم تا برسم به این انتها. خب طبیعتا این وقتی که به اینجا هم رسیدم میام یک
پایه بعدتر از این قسمتی که نخ متصل شده یک پایه متوسط میزنم و نخم رو کات میکنم. یعنی توی هر سمت کار توی این رج من 71 پایه دارم. پایه اول پایه متوسط معمولی هستش، 70 تا پایه برجسته. تو این سمتم باز 70 تا پایه برجسته و پایه آخر یک پایه متوسط معمولی هستش. برای بافتن رج 109 باز هم میام از این قسمت کارم رو شروع میکنم و مثل چند رج قبل میام یک پایه قبل از قسمتی که ببینید نخ رج قبلم متصل شده یه پایه متوسط میبافم و بعدش میام برای بافتن این بخش. ببینید رج پایانی که من بافتم این پایه های برجسته بوده دیگه. حالا میام رج قبل ترش رو در نظر میگیرم، یعنی این رجی که پشت کارم هستش. دوستان من اینجا مجموعاً 70 تا پایه دارم. باز هم میام مثل دو رج قبل، ببینید پایه اول که گندمش اینجا هست رو ندید میگیرم، از پایه بعدی شروع میکنم به بافتن و روی تک تک پایه هایی که اینجا دارم یک پایه متوسط میزنم و در اصل این رج تکرار رج 107 هستش، دو رج قبلتر. اینجا 69 تا پایه متوسط باید بزنم تا برسم به این فضا. خب من رسیدم به این قسمت گوشه کارم، میام 2 تا دونه زنجیره میزنم و بعد میام اینجا ببینید باز هم پایه اول رو ندیده میگیرم که گندمش میشه اینجا، از پایه دوم شروع میکنم به بافتن. توی این سمت کار هم من 69 تا پایه میزنم. وقتی رسیدم به انتهای کار قلاب رو میبرم، ببینید یک پایه بعد از این قسمت و پایه 70 رو هم اینجا میزنم. پس خاطرتون باشه باز هم توی هر قسمت هر سمت بافتمون ما 70 تا پایه بافتیم، 69 تا روی این بخش و یک دونه پایه هم اینجا. دوستان با اینکه این رج قبل من هنوز کامل نکردم، رج 110 رو هم توضیح بدم. ببینید برای رج 110 باز هم میام و شروع میکنم به پایه متوسط زدن. ابتدای بافتم یک حلقه یک پایه قبل از این قسمتی که نخم متصل شده. پایه متوسط رو که زدم میام روی 70 تا پایه‌ای که توی رج قبل داشتم یکی یه دونه پایه برجسته میبافم. از همین پایه اول هم شروع میکنم. باز هم این رج تکرار هستش، تکرار رج 108 هستش، پس توضیح خاصی نیاز نداره. وقتی هم که رسیدم به قسمت گوشه کارم باز 2 تا دونه زنجیره میزنم و روی تک تک پایه هایی که این سمت دارم پایه برجسته میزنم و انتهای کارو هم که دیگه بلد هستید و میرسیم به پایان رج 110.